سلام عزیزای دل، خوش آمدین به چینل آدینه. امروز میخوایم براتون طرز تهیه یک نوع شیرینی متفاوت و آسانه نشان بدم که رسملایی می باشه. اولین چیزی که نیاز داریم شیر است. به اندازه 4 گلاس شیر به دیگ میندازیم و میگذاریم جوش کنه. به اندازه 1 عدد لیمو را آبش کشیده بالایش علاوه میکنیم تا پنیر جور شود. پنیر ما را از صافی میکشیم. از صافی دستمال یا هر نوع چیزی که شما در دسترس دارین میکشیم، جداش میکنیم و میگذاریم که خوب سرد شود. دیگه که لازم داریم ملایی است. بازم 4 گلاس شیر به دیگ علاوه میکنیم. نیم گلاس شکر بالایش میندازیم. 1 قاشق غذاخوری هیل میده و همچنان کمی بادام بالایش میندازیم. میگذاریم جوش کنه به اندازه که 4 گلاس شیر ما خود به 3 گلاس شیر کم بسازه. و همه که ملایی ما تیار شد به یک ظرف دیگه میندازیم و میگذاریم که خوب سرد شود. حال پنیر ما را به مدت 10 دقیقه خوب خمیر میکنیم تا به هر شکل و سایزی که خود ما خواسته باشیم تیار شود. عزیزای مربوط خودتان میشه که سایزش یا شکلش به هر قسمی که دوست داشته باشین میتونین که آمادهش بسازین. حال به یک ظرف دیگه 3 گلاس آب و 1 گلاس شکر میندازیم و میگذاریم که خوب جوش کنه. وقت جوش کرد به مدت 5 دقیقه دمیاب خوب می جوشانیم. و دوستا اینجا متوجه باشین که اگر پنیر ما را خوب خمیر نکنیم بین آب از هم دیگه جدا میشن. پنیر ما را بعد از 5 دقیقه به کاسه میکشیم. و ملایی ما را
که قبلا جور کرده بودیم و خوب سرد شده رو بالایش اضافه میکنیم و به مدت یک شب در یک جای سرد یا یخچال میگذاریم که پنیر ما ملایی را خوب به خود جذب کنه و بعد از او شیرینی ما تیار است. عزیزای دل، اگر از این ویدیو خوشتان آمد لایک، سبسکرایب و شیر فراموش نشه. تا ویدیوی بعدی خداوند حافظ و نگهدارتان باشه.